گفتم والله خوب اندام بازو خوب. والا چکی بود 8 بجه صبح که میشد 8 بجه صبح کل سیاست‌ها می آمد اینجا رو جارو میکرد مرد نبود دیگه کل در وظیفه خود بود این یک کوچه بود 130 سال 130 از سال این مسجد از این مسجد بلا چند پشت کونه کده والا زیاد دیگه پشت کنه کرده دیگه این پدر کلانای ما میشه نماز میخوان آری درخت و خانه از نصفش داخل انواریز جواد هم به خاطر که حاجی اعظم و حاجی عظیم برادران تاجران بوت سلاماندر بودن. غلام محمد خان چرخی بوده، خانجی بوده، داشتیم در گزارش قبلی از کوچه بسیار سردارای مهم دولت در اینمی گذر زندگی میکردن چون مردم کابل و قواست نداشته، کابل خرد بوده و این نقشه ازیره از خارج آوردن و به اینجا ساختمان جور کردن که در اینجا بود باش میکردن و میمانخانه ازی در پالوی ازی قرار داره. به نام خداوند یکتا وطندارای عزیز بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و وطندارای ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تماشا میکنید سلام برتان برسه و وقتتان بخیر باشه. تشکر از کامنت هایتان که گفتین یک جمپر گرم پیدا بکو عالم در فکر از او گرمی ها نباش که گرمی است که غیر از هفته و شکایت میکردی حال در سایه تو هستی در هفته هم که باشی فکر که از سایه بهتر است شمالک زیاد است اما خدا را سپاسگزار هستیم به هر حالتش هر چی رضای پروردگار باشه همون میشه خب قربان شما که در فکر ما هستین اما این را متوجه باشین شما هستین که ما هستیم اگر شما نباشین ما چی رقم گزارش آماده بسازیم از کجا به کی بر دیوار بر سنگ بر چوب بر صورت با یکی دیگر از گزارش های ما خوش آمدین این گزارش ما هم از گذر اندرابی است گذر اندرابی بخش های مختلف داره اما این بار آمدیم به کوچه اوسط اندرابی که به اینمی نام مسما است بیاییم که اما تا میده بریم قصه کرده واقعا مرا خیلی خوشم این گذر اندرابی به دلیل از اینکه این گذر اندرابی خیلی خانه های تاریخی داره همین دیواره که راستش ببینین چقدر کش پلیچه سمیاله از این طرف به اون طرف که ببینین کاغلایش کنده شده چندین بار کاغل شده یعنی چندین سال میشه از این خانه ها البته این خانه ها هم خانه های سینجی است یکی با دیگه پیوست است اگر کمکش چپه شد دیگه چپه نمیشه بخاطر یکی کتی دیگه وصل است حتی میگن اگر زلزله میشه و چپه نمیشه به هر صورت خب مسجد شریف اوسط اندرابی ما که پیشتر گفتم که با اینمی نام مسما است چون مسجد اوسط اندرابی است یا اول اوسط اندرابی امی کوچه نام داشته مسجد نام گذاری کردن یا به خاطر امی مسجد این منطقه را کوچه اوسط اندرابی نام گذاری کردن کاکای موجه شیشته سیگرتک شام درد داره اما من نمیفهم چی چرت میزنه کاکای خوب هستی جانک جور است بخیر هستی بیخی خیرتیست جانک جور است بخیر هستی هم تو بیشی نمیجا باش که حال نگویی که ما را استاد کرده از جای ما قربان صد خوب است خوب شما خوب هستین جان سلامت کاکایم اولی رو بگو چند سال از سیگرت میزنی ما امکان داره که 50 سال میشه که سیگرت بکشم من میکشم 50 سال چی داد برات دای 50 سال 50 سال صرف ضعیفی دیگه هیچ چیز برمان نداد شما را سفید سال اون کاکای میگه بیشی خودم نپالی ما میگه که چی داد برش در 50 سال در 50 سال زود رسیدی سفید خودت هم میزنی از این دیگه چی کرده بر علاوه از اینکه ریش سفید کرده دیگه چی دیگه کپ و کپ ما کنه شکر جور است چی جمپر پخته ایست لاغریست ما گفتم والله خوب اندام بازو خوب یک بازو می داشتم خود نه خدا عالم خوب است آرام باشی
بخیر باشی قربانت. کاکای نام تا نگفتی مگم؟ نام من نوریدین است که از این منطقه خودم در آبیستم که 61 سال عمرم است که در اینجا زندگی میکنیم. از پدر کلان اینجا ما هستیم. بخیر باشی. از پدر کلان اینجا زندگی میکنین. اول نام مسجد بوده یا اول نام کوچه اوسط اندرابی بوده؟ کدامش بود؟ نخیر اینجا خو اصلا ابتدای اول کوچه اندرابی بوده، بعدا بازیجا امی عالی اندرابی امی مسجد اعمار کردن که در قدیما که در سال 1277 اینا چیز شده، اعمار شده. 1277 1277 خو 80 که بگیریش 1300 20 سال 23 سال 1400 130 سال 130 سال. اشتباه نگوین که مرا غیر میگن در رازی ضعیف هستی. 130 سال 130 سال از این مسجد. از این مسجد بلا. چند پشت کونه کده؟ والا زیاد دیگه پشت کونه کرده دیگه. این پدر کلانای ما میشه نماز میخوان، پدر کلانای ما میشه نماز میخوان، نکه کلانای ما میشه نماز میخوان. منتها در اینجا چیزی که اضافه شده یکی نمیست قوخانه است کمی عالی منطقه با امرای وکیل صاحب اینار یا بیمار شده دیگه سقوخانه فعال است. بلا فعال است بلا. میای مردم یعنی؟ بلا وقت نماز چطور نمیده؟ 5 وقت نماز. 5 وقت نماز میای؟ بلا بله. زنگم آمد برات. یگام خمی زنگم نمیمونه آدم اکر. نمیفهمم چه قایت میایه. نمیفهمم که بیادر چی وقت بیایم. والا. بخیر باشی قربانت. چطور کجا ششته بودی؟ ما اینمیجه یک ساعت گفتم چرت بزنم. تو چی را میزنی؟ چرت نمی دنیا. تو زن دیگر. نه شکر 2 زن کردیم دیگه. نام خدا نام. چند تا اولاد؟ یک زن بر رضای خدا رفته دیگه، یک زن دیگه گرفتیم دیگه. اولاد چند تا؟ اولاد 2 تا گرفت. 2 تا. نواسه است. نواسه فعلا نیست. کواسه خیلی نیست. چیز کاسه. اوش هم نیست. لخه که دروازه شام نیست. باش شدم. بخیر باشی. شما زنده باشید. بخیر باشی. قربان باشی. بخیر باشی. بان دیگه حالا که اگر میزنم میکشم خیر. دندانایشون مفتیده. سخت. حالا بند ماندین دیگه کتیش دیگه. دندانایشون ساختگی نه نیست نکن دیگه قتل. یک تومت دیگه در پای ما میکنه. سیومه نگیرن نه. خدا نگهدار. بخیر باشید. بخیر باشید. قربانتان. خب. این هم مسجد شریف اوسط اندرابی. پیش از اینکه سر دیوک بریم من نمیفهمم که اینجا چی بوده. سلام. دکان کی؟ دکان کاکا نیکو. کی بوده کاکا نیکو؟ خدا بیامرزش حالا دیگه مرده اینجا اگه این دکان بسیار خوب اینجا پوشی کردگی بود اینجا بازاری سکوک میوه و هر چی ماندگی این بود. دکان کاکا نیکو چی بود؟ خوردنی بود؟ همین کل چیز تا برنج و روغن و هیچ نمیرفت کس بیرون. از اینجا میگیره از این کاکا نیکو میوه هم که دلت میشت اینم اینجا بود کل چیز. پیسه هم که نمیداشت اینم اینجا سر میکردی. می آمدی بدر گل کسی که پیسه داشت و نمیخورد پیسه میداد، کسی که نمیداد من میگفتم بگینی یک دانه خربوزه رو اونجا اگر تانستی بخور انداختن. بازی اگر میتونست و نمیخورد اگر نه که نمیتونست قصدار هم میشد. کاکا نیکو کاکام بود؟ این ترکایی بود اینجا بدر مردم. کاکا نیکو کجاست فعلا؟ حال فعلا مرد خدا بیامرزش دیگه. چند سال میشه خواست؟ زیاد میشه یک 20 سال. 15 سال؟ میقا میشه 17 سال. دکان کاکا نیکو. مگم دیگه یک سگ دکانای سابق قلفای حالا نه خود که تو چی میگن روکی میگن تو حالا سابق بودیم یک سیخ هم انداختن بیادر از ایست دو طرفش دیگه هیچ دیگه اینجا تخت بود. جا تخت بود. تخت بود اینجا کل میشیش بلا غنیکوت. زیر مرغای کلنگیش بود اینجا تخت. بازی شام برآمد باز مردم به سعی لذی باز کلگی سعی میکرد کس خوشش میامد اون الان تو رو. زمین کوچی اوسط اندرابی. از اون زمان دیگه قصه چه وقت داری؟ چند سال پیش؟ قصه دیگه یک 45 سال 50 سال پیش. بالا خانهش بود. خانهش بود. بالا حالا بچه‌هاش از کفترهایش هست. نبوده او ساعت کفترها بود. اصل زندگی رو نمو مردم میکردم اینجا تیره بیادر مردم میشیش چای مای میخورده زیر مسجد. مردم اتفاق اتحاد زیاد بود.
بیگانه کس نبود. هیچ بیگانه هم که می آمد از قندار هم که می آمد دیگه میفهمید بچه کیست بچه فلانی است. اگر نمیگود باز بستش میکنیم در پایه یاد این ماجد در کدام بقیه بستش میکنه؟ اینجا بستش میکنیم یا در اونجا والا اولوچ بود اولوچ یکی بود 8 بجه صبح که میشد 8 بجه صبح کل سیاست‌ها می آمد اینجا رو جارو میکرد مرد نبود دیگه کل در وظیفه خود بود این تیا کوچی بود اگه از دیگه جا می آمد که جا کوککی میکرده بودم پایه بسته میکردی دیگه نمیشه. غنیکو بود پدرش خود وکیل صاحب بود مامان قدیر خدا بیامرزه جنتا جاش استاد میکرد برادر کجا میری خانه اگر نمیگه خانه فلانی نمیفهمید بسش کو میگفت اونجا شما کلتان از این منطقه هستین دیگه؟ از افشت از افشت امی ساتیری هایی که میکردن سابق چی بود در کوچه؟ چرا خیلی؟ توپ دنده بود و دنده کلک بود تشله بازی بود راکتایی که اگان در میدادی تو میزدی میرفت آسمان. خب گیرکان بود دخمالک بود پتاقی راکت کدامش خودت؟ ما چه راکت بودی پتاقی شاو برات که میشد خب امی تشلبور و شکری یا نه؟ آه کل شکر نیمده ها؟ راکت توپچه در وقت ما دبرات که بودم تو بود نیزم من خودم جور میکنم خوش و آرام باشی بخیر باشی. اینمیجا یک چیزی را من میبینم اما بسیار جالبه محض به من اینا من نمیفهم که کدامت میگین که علمی درخت در بالا هست در پایین هرچی که چشم انداخته می طرف و طرف درخت در می خود بیخزی کجاست تو بگویم دیگه خانه گلاغانی کو خدا بیامرزه داخل خانه آه تو رفته دیگه ایسه کو بازبار بیاد تو تاش ببین که چه قسم توت میکنه این نودهش هستی این نودهش از بالایش تو که رفته و نمیبینی اون تو رفته خوش شده دم ما بالا یک رقم وار خطا شدیم که بیادر بیخزی کجاست نوازه گلاغانی درخت پیش خانه یک دست تا بلند که از اموجک در تصویر هستی خیرتیست جور هستی خودت چی کاکانی کو میشی؟ ها؟ نواسه گلاغانیکو خب بیشک به خدا کل چیز به شما ماند خانه کنه است که زندگی نمیکنه صدا پخش است من باید ترجمه کردم خب حالا فعلا خانه چیزش مانده یا اون طرف چپه شده؟ خب میگه طرف زندگی نمیکنه خراب شده اما یک ذرهش مانده دیگه بود دروازه روکی مونده اون هست یک دروازه 100 سال پیش است بخیر بخیر باشی آری درخت و خانه از نصفش داخل انواریز جواد هم خب بسیار تشکر قربانت شم بخیر باشی نواسه کاکانیکو بود اینی دوکانه کش هست چی صمیمیت هایی بود چی فرهنگی بود یک تیر که میشیده کس عادی هم بیادر از طرف و طرف تا که گلاس چای نمیدادنش هی همون رقمی که قصه میکنن خب ای هم دیودیوک ای دیودیوک ببینین که چی یک دیودیوک است ای 4 تراشا را سعی کنیم ای 4 تراشا از بسیار سابقه است بیاییم که پیشتر بریم سلام علیک چی حال دارین خوب هستین جانکتان جور است بیدین آریان آمدین بخیر بسیار باشین. زیاد خوش آمدین قربانتان سلام خوب هستین؟ شما خوب هستین صاحب بخیر کلا ولاس همیشه از بخیر دیگه اندرابی بله بفرمایید قربانت شم به شک به خدا یک چیز بسیار جالب دیدم سعی تو که اما یگام تا میگم او را تصویرش جداگانه باید داشته باشیم دیگه من نمیفهمم اگه از این طرف خب خی بیایم ما شما اینجا استا چیم که دیو کم بیایم مزاحمت به کسی هم نبکنیم بسیار خوب خب کوکایم تو بیاد پولیم بیا که ما تو دقیقه قصه بکنیم اول ما کد کوکایم باید معرفی شو اسم ما عبدالقدیر باشنده گذر اندرابی مدت 60 سال میشه عمرم در اینجا متولد اینجا می باشم است بودم هست بودم اینجا باکس از از اندرابی اندرابی دیگه بله بله از گذر از اندرابی گذر اندرابی دیگه اندرابی که بگویی خم یک اندرابی دیگه ایجادگاه نه خوب باز میفهمن که در کابل است اندرابی بخیر باشیم اینمی
گروپ در اوجا دیدیم چقدر جالب است. ولی یک چیز اختراض به خاطر روشنی که شو مردم از اینجا عبور و مرور میکنه به ارتباط که بدر گل تاریکی است. بدر گل خدای ناخواسته کدام حادثه کدام واقع در زیر از این دالان رخ نده. این گروپ به می خاطر نواری کردیم همیجا بند کردیم که روشنیش هم بر آرامش مردم هم به خاطر سهولت. این را خود دیودیوک میگن. این دیودیوک میگن که تقریبا امکانات از این میره که این دیودیوک بیشتر از 200 سال اقامت تاریخی داره. قدامت تاریخی داره. این بالایش چی میگن؟ این بالایش دیگه بدر گل خانه محزن است دیگه، فعلا اتاق محزن محجت است که در اینجا مولای امام محجت وظیفهش است که در امام در مسجد نماز میده و در اینجا بود و باش میکنه. بخیر باشی. چهار تراشا را دیدم بیادر قند خشتی واره. این چهار تراشا را خود دفتر مؤسسه آقا خان نیره به خاطر که اقامت از این بالاتر بره همین چهار تراشا را آوردن نصب کردن که استقامت از این بسیار قوی شود. خیر ببینی کاکا قدیر تا از زیر دل شروع کرد گپا را برای ما گفت بسیار مقبول. اما این بنده خدا میگه باید یک چند تصویر داشته باشیم که دوستان باز نگوین که اکثرا قصه شروع کردن. کاکا قدیر هم خیر ببینه که کتما گپ زد. ببینیم که کوچه اوسط اندرابی دیگه چی چیزا داره کاکا قدیر؟ هر چیز داره شکر. هر چیز داره. یعنی هر چیزش بعد از یک چند تصویر نریم که چی داره. بگوین. صحیح چرا نه؟ قربان تو شما تمی تصویرها را ببینین که یکی خوما از پالیش تیر میشونه اما تو غل کرده که شما میبینین یک بغل چهار تراش دیودیوک که دیدین تو که باز جداگانه تصویر میبینین که تو موزیک باز دیگه رقم مزیدار میشه. صحیح است کاکا قدیر؟ درست است قربان. تصویرها تشکر از اینکه با ما هستین تا این لحظه در گزارش ویژه کوچه اوسط اندرابی یا گذر اندرابی. به خاطر که بخش داره، اگر تنها بگوییم گذر اندرابی دیگه یک جای بسیار کلان است، نمیتونیم در گزارش داشته باشیم که چندین بارم گفتم. به هر صورت کاکا قدیر کت ما است. آمدیم در یک اولی که سراخرش نداره. یک خانه بود در گزارش چندول به نام چلخانه، اما این را گفتن 36 خانه داره. یک 4 تا از او که کم است. کاکا قدیر این چرا کم اولی است؟ این خانه از این چند سال شده و این اولی این قسم یک خانه را چی میگن؟ اقامت تاریخی از این اولی تقریبا امکان داره که از دوران امان الله خان پیشتر آباد شده باشه. به خاطر که حاجی اعظم و حاجی عظیم برادران تاجران بوت سلاماندر بودن و این نقشه از این را از خارج آوردن و به اینجا ساختمان جور کردن که در اینجا بود باش میکردن و میمانخانه ازی در پالوی ازی قرار داره که او اولی میمانخانه ازی است که هر کسی که میامده باش نشست و برخاست میکرده با مو میمانخانه هم صحبت میشدن، همونجا حل مشکلات خود در اونجا میکرد و از میمانای خود در اونجا پذیرایی میکرد و این اولی دارای 36 اتاق میباشه که چون حالا به یک شکل مخروبه قرار گرفته و توجه دولت در این قسمت صورت نگرفته، این بازسازی میکرده باید از طرف یونسکو یا دفتر آقا خان که اولی به معیار زمانیش پس مستحکم و آباد میشدن. بخیر باشه قربانت. این اولی چند بسوه است نام خدا قدر کلام؟ این اولی در حدود یک 16-14 بسوه باشه به غیر میمانخانه ازی. بله. خب در این اولی کی زندگی میکرد؟ در این اولی خود همین صاحب خانه ازی که حاجی اعظم و حاجی عظیم برادران بودن، تاجران بودن یا با فامیلای خود در اینجا زندگی میکردن که فعلا حال بودش باش از یا در خارج میباشن. حیات است؟ حیات شاید باشه. عظیم جان و اعظم جان دو بیادرایی که از تجارای مشهور امون وقت بودن که تولید بوت میکردن دیگه شرکت داشتن. سلاماندر.
سلامنده. بله بله. بهترین بهترین بوت وارد میکردن. حتما دیگه این سلامندر که گفتن کسایی که سنشان بزرگ است اونا میفهمن دیگه که سلامندر چه رقم بود. نه او زمان همو بوتا دیگه نامی و نشانی بوده که هر کس پای کده نمیتونسته قسم میکنن برای قسم میکنن. بله ما قرار که شنیدیم این همو مردم های خیرخواه بودن که با دهیجه میششتن و زندگی میکردن و با مردم غریب خود کمک میکردن. سالانه دستای آدم تاپه میکرد و مردم غریب پول کمک میکردن نقدی. تو بدر گل تمام روز که میامدی از صبح تا دیگر یا توزیع پول داشتن. مردم های خیرخواه بودن، مردم های بسیار با سخاوت بودن، با مردم خود بودن، غریب پرور بودن. حالا او گپا نمانده به کلی چون شرایط آمده دیگر رقم. مردم بیچاره شده، مسکین شده، کلگی در حالت فقر رفته و دولت هم توجه نداره به مردم خود. مردم میگه دولت است که مردم است، مردم است که میگه دولت است. اگه این دو جناح یکیش هم نباشه به هیچ کس نیست. پس میدان صاف است. پس ما کوشش کنیم که باید در قسمت مردم خود و بیچاره و مسکین خود و اطفال وطن خود و مردم غریب خود بسیار توجه خاص داشته باشیم چون بی‌عدالتی ها را زیادی مردم در طول اینمی 45 سال دیدن. فقر، بیچارگی، ناداری، بی‌تعلیمی، همه چیز کشیدن. این همش رنج برای یک وطن. امروز ما عوض صلاح باید چی داشته باشیم؟ قلم داشته باشیم که ما بتونیم از قلم خود استفاده کنیم و تمام مردم خود برای تعلیم تربیه دعوت کنیم که تا بتونیم این وطن ما مصدر آباد و آبادی قرار خیر ببینی کاکا قدیر چقدر گپای شیرین است. یعنی اگه 5 دقیقه دیگه صبر بکنم باز کلش میگی. حتما چرا نه؟ 5 دقیقه نه 50 دقیقه صدقه سر. قربانت ما هم یک ساعت در مقابلت هستیم. قربانتم. آدمای سابق پخته هستند باید گپایشون رو بشنویم. صحیح است کاکا قدیر. جالب است از کجا ازی بگویم. به من به خاطر جالب است که نمیفهم که اونو قسمتش چی میگن. اونو بالا یک وسطش خالی است، این طرفشم خانه است، این طرفشم خانه. بله. یا هفته و دارن ندارن؟ یا هفته هم دارن. در وقت گرمی که میشد یا به این اتاقا بدن نشست میکنن و در این تختبام بازی میشیشتن، چای می نوشیدن، با دوستای خود قسم میکردن. بدر گلی به خاطر ازمی تختبام به آفتابی را میگن. این به او خاطر عیار کرده بودن. اولین آیین پوش است که در اینمی گذر اندرابی اینمی ساختمان که آباد شده و او طرفش خانه امان الله خان بوده. در اینجا وزرای دولت زندگی میکرده. وزرای دولت غلام محمد خان چرخی بوده، خانجی بوده. قبلی از کوچه بسیار سردارای مهم دولت در اینمی گذر زندگی میکردن چون مردم کابل و وسط نداشته. کابل خرد بوده. چون حال وسط کابل قوی شده، نفوذ زیاد شده، مردم به در گل تیت شدن. اگر نه تمام وزرای دولت در گذر اندرابی زندگی میکردن. قربانت کاکا قدیر قصه بسیار زیاد است. این خانه دیگه تقریبا 100 سال هم زیاد شده. 100 سال امکان داره زیاد شده باشه. یعنی اگر بگیم در دوران امان الله خان بیشتر از اون بیشتر از او. بله 200 سال. اما هنوزم فقط یک کمک این تو شده. یک کمک بسیار زیاد ولی در اونجا یک چی هم دادن، یک ستون فلزی. بله. یک ستون فلزی در اونجا گرفتن. اما ای کاش که اطلاعات فرهنگ فقط این را بسازه. فرهنگ خودم دوباره بسازه. حالا خب باز گپ دیگه طرف میره بیا از گپاش تیشه. چی گفتی؟ خوب گپ است. بخی نظر نیک است. خب ما بازم میگیم از دولت خود، از اطلاعات فرهنگ خود که چیزای تاریخی کشور ما را باید بازسازی کنن. تشکر. قربانت. ما کاکا قدیر هم مبراهیم یک چند تصویر دیگه هم از این بغل بغل و بیرون و اولی و از همیشه ببینیم. بیا کاکا قدیر که بریم. آهسته آهسته رسیدیم به پایان این گزارش ویژه ما از کوچه اوسط اندرابی.
فعلا هم پیش منزل مرحوم میر عبدالکریم هستیم. این هم یکی از کسایی بود. خیر ببینم وکیل صاحب بر ما بسیار معلومات داد. وکیل صاحب شکر، بازم تشکری میکنیم بس پیشش که یک عالم گپ با ما شریک ساخته. این رقم نمیمانیم، در گزارش های دیگه هم که خدمت داشته باشیمش. خب اما فعلا این کسی که در اینجا خانه‌اش است، به من دروازه بسیار جالب بود. پیشتر گفتم دروازه چه رقمی است؟ گفتن البته خود این نفر در زمان حکومت شاه امان الله خان غازی در همون زمان در حکومتش کار میکرد، اما معلوم نیست که در کدام ارگانش بوده، ملکی بوده، نظامی بوده، در کدام اداره کار میکرد. چون به دلیل که در گذراندرابی یک گپ دیگر وکیل صاحب گفت اینجا دروازه آینی را به بسیار آسانی اجازه نمیتن کسی بسازد، چون یک سایه تاریخی است. به او خاطر این دروازه را چوبی ساختن و به شکل و دیزاین بسیار مقبول وطنی که نماینگر تاریخ است، یعنی نماینگر کابل قدیم است، کابل قدیم میگذر اندرابی و بعض جای دیگه که در کابل است. بیاییم که همیشه خداحافظی بکنیم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل یا هم ممکن بخش بعدی گذر اندرابی را بر شما یک کوچیش داشته باشیم. خداوند یار و نگهدار همه ما.